این ویدیو رو برای عزیزانی درست کردم که از طریق لینک اینستاگرام در دیسکریپشن، همین متنی که زیر ویدیو میاد، با من ارتباط میگیرن و ازم میخوان که چشم سومشون رو با هیپنوتیزم باز کنم و نمیشه توی کامنت هایی که توی اینستاگرام رد و بدل میشه بهشون مفهوم باز بودن چشم سوم رو بفهمونم. تا حالا چند تا ویدیو، شاید بیشتر از 10 تا ویدیو تهیه کردم که چشم سوم رو معرفی کنم، ولی همیشه یک موردی توش به صورت نقص باقی میمونه. این ویدیو برای رفع نواقصه. عزیزان، سیستم روحی ما، سیستم شناسایی، تشخیص و درک روحی ما یک چیزی شاید شبیه سیستم فیزیکی و بدنی ما باشه. ما توی بدن فیزیکیمون 5 تا حس داریم: حس بینایی، شنوایی، بویایی، مزه و لامسه. اینها هر کدوم تشخیص دهنده هایی دارن، دیتکتورهایی دارن، یعنی ارگان هایی دارن که درک میکنن کیفیت های مختلف رو. مثلا بینایی ما ارگان درکش چشم هست. در انتهای چشم، در بخش شبکیه، سلول ها یا پروتئین هایی وجود داره که نسبت به نور حساسن. سلول هایی وجود داره که شدت نور رو تشخیص میدن، سلول هایی وجود داره که رنگ رو تشخیص میدن و سلول هایی وجود داره که حرکت رو تشخیص میدن. بقیه ارگان های درک ما هم به همین نحوه: گوش و بو و مزه و لامسه. ولی ببینید، خود چشم ها به تنهایی نمیتونن چیزی رو درک کنن. چشم ها دقیقا مثل لنز یک دوربین میمونن. شما یک دوربین رو روشن کنید، بذارید روبروی یک مثلا تصویر متحرک. تا زمانی که حافظه‌ای برای ذخیره وجود نداشته باشه، فیلمی برای ذخیره نور وجود نداشته باشه، چیزی ضبط نمیشه. تا زمانی که کارت حافظه‌ای وجود نداشته باشه، فیلمی وجود نداشته باشه، این دوربین هیچ درکی از این تصاویر نداره. فقط یک لنز داره که نور ازش عبور میکنه. چشم‌های ما هم به همین صورته، یعنی یک گیرنده هایی هست که نور و رنگ و حرکت رو میگیرن. این مغزه که به اینها مفهوم میده، این مغزه که برای ما به تصاویر معنا میده. اگر مغز وجود نداشته باشه، هیچ کدوم از این ارگان‌های درک ما کاری برای ما انجام نمیدن. ارگان‌های روحی ما هم به همین صورت کار میکنن، یعنی هر کدوم ارگان درک دارن، کیفیت حس دارن و ارگان عمل. در ویدیوهای جداگونه در مورد هر چاکرا، در مورد اینها صحبت کردم. الان به اختصار راجع به کل چاکراها اینجا میگم، اطلاعات مفیدیه، حتما گوش کنید. چاکرای ریشه کیفیت حسش بوه، ارگان درکش بینیه، یعنی بوهای روحی رو حس میکنه. با چه چیزی؟ با بینی. چاکرای دوم مزه رو حس میکنه، مزه های روحی رو حس میکنه. ارگان درکش چیه؟ زبانه. چاکرای سوم کیفیت حسش بینایی هست، ارگان درکش چشم هست و ارگان عملش پا. اینو مفهوم داره، یعنی از طریق چشم تصاویر روحی رو میبینه. چشم منظور همون چشم سومه. و از طریق پا فعال میشه، یعنی شما برای چاکرای ناف هرچی بیشتر پیاده روی کنید، چاکرای نافتون بیشتر تحریک میشه و بیشتر بیدار میشه. چاکرای قلب شما ارگان درکش پوست هست، کیفیت حسش لامسه هست و ارگان عملش دست، یعنی لمس های روحی به وسیله چاکرای قلب حس میشه. چه وسیله‌ای حس میشه؟ به وسیله پوست. و امواج خودش رو و اطلاعاتش خودش رو چجوری بروز میده، چجوری به عمل میرسونه؟ به وسیله دست. به خاطر همینه کسایی که در انرژی درمانی کار میکنن
از چاکرای قلب از طریق دست برای انرژی درمانی کار میکنن. یعنی پرانا از طریق چاکرای قلب و از طریق چاکرای کف دست ساطع میشه برای درمان. چاکرای گلو کیفیت حس شنوایی هست، ارگان درکش گوش‌ها هستن و ارگان عملش زه حنجره است، تارهای حنجره هستش. اینها 5 حس روحی هستن. عزیزانی که تشریف میارن میگن با یک جلسه هیپنوتیزم میشه چشم سوم رو باز کرد؟ نه عزیزم، نمیشه. چشم سوم پلک نیست که باز بشه. چشم سوم 2 تا عامل داره. یکی خود سلول هایی که تصاویر روحی رو درک میکنن و یکی مغز روحی، یعنی همون قسمتیه که ما بهش میگیم غده صنوبری، جایی که میتونه این رو تجزیه تحلیل کنه و درک کنه. چشم سوم پلک نیست که وازش کنی و تموم بشه. چشم سوم سلول هایی داره که این سلول ها معمولاً خفته هستن و این سلول ها تا تحریک نشن نمیتونن ارتعاشات روحی رو، فرکانس های روحی رو بگیرن، متوجه فرکانس های روحی بشن. این پروتئین ها و این سلول هایی که گیرنده تصاویر روحی هستن مثل یک عضله هایی میمونن. فرض کنیم مثل عضله هایی میمونن که خیلی صفر شدن، خیلی چروکیده شدن و غیر فعال شدن. شما برای فعال کردن این باید با این سلول ها کار کنید، باید تمرین های انجام بدید، تحریکشون کنید. وقتی این سلول ها تحریک بشن نسبت به فرکانس های روحی حساس میشن. یک قسمت از کار اینه و یک قسمت مهمتر از کار بالا بردن درک غده صنوبری از این تصاویره. خیلی موقع ها هست، خیلی ها هستن چشم سومشون وازه ولی غده صنوبریشون درک درستی از این تصاویر نداره. شما تصاویر رو میبینید ولی فکر میکنید توهمه. بعد یواش یواش مغز روحی ما یا غده صنوبری ما دیگه نسبت به این تصاویر بی تفاوت میشه. ناخودآگاه ما نگاه میکنه، میبینه بسیاری از تصاویر رو نشون ما داده، به اطلاع ذهن آگاه ما رسونده، ولی ذهن آگاه نسبت به اونها بی تفاوته. یواش یواش فکر میکنه که ذهن آگاه نمیخواد توجهی به این اطلاعات کنه، از اطلاعات عبور میکنه، رد میشه، به اطلاعات توجهی نمیکنه. عزیزان، هیپنوتیزم مثل یک کاتالیزور میمونه، مثل یک شوک میمونه. اون پروتئین هایی که غیر فعال شدن رو یه شوک میده، تحریک میکنه برای مدتی که شما تحت خلسه عمیق قرار گرفتید. اونو با یک شوک فعال میکنه، ولی برای اینکه به تمام خاصیت و قابلیت اون دست پیدا کنید لازم مرتب این رو تمرین بدید، مرتب تحت فرکانس های روحی قرارش بدید و مهمتر از اون به صورت آگاهانه نسبت به اطلاعاتی که میگیره و کشف میکنه شما باید حساس باشید و توجه نشون بدید. ببینید، اگر شخصی مادرزاد چشم نداشته باشه، الان دانشمندان چشمای مصنوعی رو اختراع کردن، میان چشمای مصنوعی رو جلوی سر نصب میکنن ولی مشکل برطرف نمیشه. چرا؟ چون مادرزاد نابینا بوده. حالا باید چیکار کنن؟ بیان مغز رو نسبت به این اطلاعات حساس کنن. میان یک سری کاپکشی، سیمکشی میکنن، مدارهایی رو رسم میکنن و در قسمت مربوطه در مغز که پشت سر هست، لوب پس سری بهش میگن، اونجا الکترودهایی رو قرار میدن. موقعی که این چشم مصنوعی دیتکت میکنه، تشخیص میده حرکت‌ها، رنگ و نور رو، یک سری پالس های الکتریکی رو میفرسته بین نورون های تشخیص دهنده در مغز. آروم آروم اون نورون ها رو تحریک میکنه
نورون ها هم که تحریک بشن به قسمت لیمبیک مغز اطلاعات رو میفرستن که ما داریم یک اطلاعاتی میگیریم. این اطلاعات نوری هستن. زمان میبره 6 ماه، 1 سال، 2 سال تا بینایی واقعی قابل دسترس باشه، بشه درکش کرد. پس نه چشم سوم به تنهایی قادر چیزی رو درک کنه و نه مغز هم برای درک نیاز به تشخیص دهنده داره، نیاز به چشم داره. در مورد تصویرهای روحی، صداهای روحی و بقیه کیفیت‌های حسی روحی ما همین برنامه رو داریم. یعنی هم باید دیتکتورها تشخیص دهنده های این اطلاعات حس‌ها رو فعال کنیم چون خفته هستن، و هم باید مغز روحیمون یا غده صنوبری رو نسبت به این اطلاعات حساس کنیم. یعنی هر دو کار رو باید انجام بدیم تا توانایی درک روحی داشته باشیم. در انتها لازمه اینم اضافه کنم که وقتی صحبت از روح میکنیم، بعدی از روح هست که برای جسم، برای مغز قابل درکه، وگرنه بعد اعلای اون یعنی روح خداوند به هیچ عنوان برای جسم، مغز قابل درک نیست. ما هرگز نخواهیم توانست هیچ حسی نسبت به خدا داشته باشیم، هیچ درکی داشته باشیم، چون جسم نیست، ماده نیست که بخواد به وسیله تشخیص دهنده یا دیتکتورهای حسی درک بشه یا به وسیله مغز درک بشه. منظور از بعد روحی، ابعاد روحی که ما صحبتشو میکنیم، ابعاد روحی بسیار پایینتر از بعد خداوندی هست که تا حدودی قابل تشخیص به وسیله ماده هست، به وسیله مغز قابل درک هست. پس عزیزانی که از این به بعد میخوان تشریف بیارن برای هیپنوتیزم، برای بیداری چشم سوم، بدونن که هیپنوتیزم یعنی ایجاد خلسه عمیق. خلسه عمیق یعنی خاموش کردن ذهن آگاه. وقتی ذهن آگاه خاموش بشه میشه تمرکز 100% و بر سلول ها و پروتئین های تشخیص دهنده نورهای روحی یا اصوات روحی رو ایجاد کرد. پس عزیزانی که از این به بعد تشریف میارن برای هیپنوتیزم، برای بیداری چشم سوم، اینو درک کنن. هیپنوتیزم یعنی ایجاد خلسه عمیق. وقتی خلسه عمیق ایجاد بشه ذهن آگاه خاموش میشه. وقتی ذهن آگاه خاموش بشه ناخودآگاه میتونه کاملا به صورت بسیار با درصد بالا روی یک موضوع بسیار خاص تمرکز کنه. حالا اون موضوع خاص در این کار ما چیه؟ تمرکز روی گیرنده های امواج الکترومغناطیس و تمرکز روی غده صنوبری که اون هم به هیچ عنوان مثل پلک چشم نمیمونن، یعنی به یک باره باز نمیشن. شما 100 سالم تراش کنید یک مقداری میتونید اونو فعال کنید، نه مقدار کم، شاید مقدار بسیار زیاد باشه، ولی هرگز انتهایی برای بیداری چاکراها، بیداری چشم سوم وجود نداره، چون هرگز نمیشه هیچ حدی برای درک انسانی، درک روحی تعیین کرد. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.